خب بسم الله الرحمن الرحیم ما یال بسم الله گفتیم بعد از درس و حتما درس ها خیلی جالب و آسان است. ما میم صفحه مایکروسافت ورد را چندین طریقه بازش بود ولی یک طریقش از CMD است. آمدیم استارت گفتیم استارت وین ورد اگر ورد نوشته کنی قبول نداره نمیشناسه، پس وین ورد نوشتنیم صفحه باز میشه. یعنی صفحه جدید است. در صفحه جدید ما تبی میخوانیم به نام تبی ختم تب فایل و شروع تب انزرت. سیز در تب انزرت معمولا کاربردیه. شما از این زیاد استفاده میکنید در انزرت کردن. انزرت یعنی معنیش یکی شپ میری، تصویر میری، جدول میری، تیبل جرنی. این درس خیلی کاربردی و مهم است. ما میایم پیش از اینکه تب انزرت را شروع کنم این قسمت ها رو تشریح کنم درسش، ما میایم اولین بار یک کار میکنیم که در تب فایل اینی گزینه آخر مانه در اینجا کلوز داریم که کلوز چی کلوز است چی ای کلوز است. سیز اینا از برنامه خارج میشه. اگر اکاونت بگوین اکاونت معمولا چون اینجا ای گفته اکتیویشن اکتیو نشده و در بالا خودش گفته نه این می مایکروسافت ورد شما یا آفیس شما اکتیویت نشده، یعنی خریداری نشده، لایسنس کیش خریداری نشده، یعنی اونا گفته فیلد. اگر این می مسیج نمو بود این خوب کار میکرد. اینا اکثر آپشن های غیر فعال است خاطر که پیمنت کار داره. چی کار داره؟ پیمنت کار داره. باید راجستر کنی، پیمنت کنی، بعد از یک مایکروسافت آفیس به خود بگیری. اینا لی فعال نیست. فقط اگر بگوی about فقط یک معلومات کوچیک این در مورد امضا یک معلومات دادنه، یک معلومات اسی چیزی کاربردی و مهم نیست. خب آمدیم ساین این هم نمیگویم، فقط اینجا دارک گری گفته اینی رنگایش نه. اگر وایت بگیرین یا مگین کالرفول رنگی نه، خیلی آسان است. اگر دارک بگین این استایل شد. شما دیدین اگر دفعه استایلی رقم میشنه ای از کجاست؟ باید در فایل بین در اکاونت این دی لیست سه مایل میگیم کالرفول باشه از خاطر شما بلدیت پیدا کنید نه. مثل سابق استاندارد چین میه. خب غیر استاندارد چون صفحه سیاه است خاطر که اگر کس میگه نور از چیم را خراب نکنه، پس شما از چی استفاده کنید؟ از دارک سه هم دارک فهمیدین نه؟ دارک اینی استایلش است. خب ما میگیم کالرفول سایز مین بعد از او آپشن داره. یاد بگیرین این آپشن چه کاربردی است. خب در اکثر اوقات شما میخواهید مایکروسافت ورد شما یک تنظیمات کنید نه. تنظیمات چه اینجاست. اگر دیسپلی چی رقم چی نشان داده شود، هر کدام انظار که تیکش خوانده برید یک کار رو میکنه حتما در صفحه ورد نه. شما اگه بگین ایش تیکش پاس کنی گفته چی، ای را تیک رو پاس کنی چی کار میشه؟ وند انگلیسیش بخوان، انگلیسی هم که خوب است. show document tooltips on hover دیدین اگر این می تیک نباشد خب سکنال ما تیک از پاس نو میریم در اینجا ای را اوکی میگیم. میره چی میگیم؟ آخر کار اوکی بگیم. اینال بین اینجا سکو تولتیپ منظور چیه؟ سکنید باش ما صفحه خود یک بار چی بگیم؟ ایج اصلا سکن تولتیپ یا لاسته در روی تاپ نیست. دیدین؟ در روی نزیا یک معلومات نمایه. اینجا اگر کلیک بگیری سکن یک لحظه امو کارسر را قرار بتین سکن هیچ میسیج نمایه نه. این می معنیشون مو آف شده سه این یک معلوماتی اضافی نمایه در مورد امزو تاپ. اگر برین پس در فایل در آپشن در گزینه دیسپلی در دیسپلی و شو داکومنت تیپس تول تیپس منظور شیره اوکی بگین از بعد شاید پایه سیز. اگر در اینجا نماد تو یک سیتینگ دیگه داره اینجا چونی اشتباه است دیسا سعی کنید. مین در دیسپلی اول جنرال رو میگویم سعی کنید. این جنرال چی مانا که نام امو کامپیوتر کسی که ازش استفاده منه و نامش هست. دیگه چیزی که ضرور باشه ما میگیم سه اکثر از اینا ما باز گفته نمیتونیم. real time collaboration باز چی گفته؟ working with others I want to automatically share my changes سه اینی ask می باشه. هر چنجز رو که میخوایی بیاره به صفحه بیایه از شما یک اجازه آیا بخواه یا خیر اون ما را ask می میگیم. اینی حتما اونو بای دیفالت اون اسکل گفته دیفالت. این دیفالت فرق داره ولی بای دیفالت این میتونه که اپلیکیشن خودش